سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما رسیدیم به 100,000 سابسکرایب به لطف شما عزیزان و خانواده ما بعد 2 سال 100,000 تایی شد. دم همتون گرم بابت اینکه ما رو حمایت کردید. به مناسبت این 100,000 تایی شدن یه ویدیو میخوام بگیرم و ازتون تشکر کنیم و اینکه خیلی خودمونی باهاتون صحبت کنم راجبی که اصلا چی شد ما یوتیوب رو شروع کردیم و اینکه برنامه‌های آیندهمون چی هستش. الانم اومدن یه جایی توی ایران عزیز که فقط خودم هستم و شما. ببینید خیلی فوق‌العاده است. خب ما رسیدیم به 100,000 تا با لطف و حمایت شما عزیزان. من نمیخوام این ویدیو رو کات کنم، شاید یه خورده توپقی چیزی بزنم دیگه، به بزرگی خودتون ببخشید. واقعا ممنونیم از این که ما رو حمایت کردید. ما رو از صفر رسوندیم به 100,000 تا سابسکرایب که واقعا برای ما خیلی رویایی هستش. واقعا دم همتون گرم، ما رو حمایت کردید. کار سختی بود، خیلی استمرار میخواست، خیلی تلاش میخواست و خیلی انگیزه میخواست که این انگیزه رو شما به ما دادید و نمیدونم چجوری ازتون تشکر کنیم. امیدوارم که از همین طریق که دارم با شما صحبت میکنم، چون از ته قلبم دارم ازتون تشکر میکنم، اون ارادت قلبی که دارم بهتون رو بپذیرید و اینکه بدونید که ما خیلی برای شما احترام قائلیم، خیلی دوستتون داریم و کلا دمتون گرم دیگه، ما رو حمایت کردید و اگه حمایت شما نبود واقعا نمیتونستیم این رقم ها رو ببینیم. خب برسیم به این که اصلا چی شد که ما یوتیوب رو شروع کردیم و اینکه چی شد که اصلا تصمیم گرفتیم که ویدیو بذاریم از حالا سبک واک ویت می و سفر و این چیزا. خب ببینم از این ور فکر کنم نور مناسب تر باشه. ببینید من و مهسا خیلی اهل سفر هستیم، خیلی علاقه داریم به کار سفر و گردشگری و خیلی دنبال می‌کردیم ویدیوهایی از این سبک و مثل حالا واک ویت می‌های کشورهای دیگه و حالا یه روزی تصمیم گرفتیم، فکر کردیم که چرا ما این سبک رو توی ایران نیاریم. ایران که اینقدر زیبایی داره، اینقدر تنوع فرهنگ و پوشش و به قولی مواد غذایی و خوراکی و آب و هوا داره، چرا اینا رو نشون ندیم و از این فرصتی که یوتیوب داده ما همینجوری استفاده کنیم، ایران رو نشون بدیم و این هدف اصلی کانال بود و اینکه کار رو شروع کردیم با یک گوشی خیلی ساده تا اینکه دیدیم خب خیلی استقبال شد از این سبک و دیگه رفتیم یه دوربین خریدیم. البته دوربینمون هم فوق حرفه‌ای نیستش ولی حرفه‌ای برای این کار هستش. شروع کردیم و دیگه ویدیوها رو گذاشتیم، دیدیم استقبال شد و خب خیلی از مردم دنیا راجع به ایران فکرایی که دارن درست نیستش و حالا تبلیغات منفی خیلی راجع به ایران شده، در صورتی که ایران کشور واقعا بی‌نظیریه. حالا من اینو زیرنویس میکنم که همه مخاطبا متوجه بشن دارن این ویدیو رو میبینن. خب ایران کشور بی‌نظیریه، ایران امنیت داره، کلی آدم‌های با شرف دارن از مرز و بوم این ایران دفاع میکنن، دارن امنیتش رو به قولی ایجاد میکنن و اینکه الان من دارم اینجا آروم دارم راه میرم، تو این آرامش یک سری‌ها در یک سری نقاط دارن به قولی امنیت ما رو فراهم میکنن و ایران جزو کشورهای امن هستش. اینو بیام نشون بدیم. ایران مردمش با فرهنگ، مردمش توریست ها رو دوست داره، اینو بیام نشون بدیم. ایران غذاهای بسیار متنوعی داره، هر جای ایران که بریم، شمال، جنوب، غرب، شرق، تنوع غذایی متفاوت و همه غذاهای خوشمزه و خب نشون بدیم مدرن بودن ایران، نشون بدیم مراکز خرید رو نشون بدیم، هتل ها رو نشون بدیم و آشنا کنیم و این سبک رو خواستیم بیاریم و خدا رو شکر میکنیم که موفق شدیم. خیلی استقبال بی‌نظیری از
همه داشتیم، از هر جایی تو دنیا، از شاید دورترین جا به ایران مثل کشورهای آمریکای جنوبی تا اینور استرالیا، ژاپن، کره و اینکه همه استقبال کردن و تونستیم حالا به قدری بتونیم ایران و زیبایی‌هاشو نشون بدیم. از این نظر خدا رو شکر میکنیم و کار سختی بود. ما نزدیک 500 و بالای 560 تا ویدیو منتشر کردیم. این حجم از ویدیو آپلود کردنش، ادیت کردنش واقعا سخته، ولی خب به خاطر اینکه قلباً ما این کارو دوست داشتیم این کارو انجام دادیم. شما هم که حمایت کردین، به ما انگیزه دادین و باعث شد که ما این کارو به قولی ادامه بدیم و بتونیم برسیم به اون چیزی که میخوایم. خب من اومدم یه خورده مسیر رو عوض کنم، از این ور برم که حالا یه خورده تنوع هم بشه. بله واقعا کار سختی بود که با حمایت‌های شما انجام شد و اینکه خیلی برنامه‌ها داریم. دوست داریم که یک کانال دیگه هم بزنیم حالا که به 100,000 تایی رسیدیم و کارهای حالا دیلی و روزانه و یه خورده متفاوت‌تر باشه و شاید سبک زندگی حالا خودمون رو نشون بدیم. البته سبک زندگی خاصی نداریم ولی سبک زندگی رو نشون بدیم. یه سری جاها بریم زندگی روستایی رو نشون بدیم، شاید آشپزی‌ها، غذاهای محلی ایران رو نشون بدیم. خود تلویزیون ایران یه برنامه‌ای داره به نام ایرانگرد که آقای جواد قارایی مجریش هستن، تهیه کنندش هستن و میره جاهای مختلف، زندگی عشایری، جاهای خیلی خاص ایران نشون میده که خیلی از ایرانی هم نرفتن، غذاها و اینا رو نشون میده، سنت و فرهنگشون رو. من خیلی سبک واقعا دوست دارم. شاید اصلا تو اون سبکم کار کردیم، البته خیلی معلومات و خیلی تخصص خاصی میخواد که بشه اونجا اون مناطق رفت و حالا ویدیو گرفتش. و حتما اگه کانال دوم زدیم، اطلاع رسانی کردیم، از اون کانالم لطف کنید که حمایت کنید. و اینکه چیزی که بخوام بهتون بگم، ما خب شاید خیلی فکر کنن که ما یه دوربین رو میگیریم و خیلی ساده توی خیابونا راه میریم. نه اینطور نیستش. بالاخره هر اینکه چه برنامه‌ای داشته باشیم، اگه حالا هر شهری میخوایم بریم، از کجاها بازدید کنیم. من خیلی جاها رفتم، مثلا فکر کنید کیش، شیراز. حالا کیش که گفتم یه مطلبی افتادم که بهتون بگم. مثلا کیش رفتم، شیراز رفتم، اصلا من خودم که داشتم اونجا حالا ویدیو میگرفتم اصلا متوجه نشدم که چیه. بعد که اومدم از روی ویدیوها نگاه کردم که من کجاها رفتم و اینا و اینطوری بوده. کیش که گفتم، من حالا خارج یوتیوب و اینا خیلی علاقه به فوتبال دارم و البته حرفه‌ای بازی نمی‌کنم، ولی تقریبا فکر می‌کنم بهمن ماه اینا بود، اوایل اسفند بود ببخشید، که تو فوتبال که رفتم هم رباط صلیبیم پاره شد، هم مینیسکم پاره شدش و دیگه ما سفر کیش هم چیده بودیم که بریم، اصلا فرصت هم نداشتیم، حتما باید میرفتیم و من تقریبا البته حالا اون پارگی مینیسک و رباط به حدی نبود که بخوام عمل کنم، ولی خیلی مشکل بودش و من تقریبا میتونم بگم 200-300 تا از ویدیوها رو من با مینیسک و رباط پاره گرفتم. مثلا تو کیش که رفتم کلی پیاده روی میکردیم، ما روزانه شاید 20-25 هزار قدم راه میرفتیم، همه رو با رباط پاره گرفته بودم. حالا خواستم که اینو بگم، حالا حرف کیش شد و اینا. در کل این که همین دیگه، ما واقعا همیشه سعی کردیم بهترین ویدیوها رو بذاریم، بهترین جاها بریم و ایران رو نشون بدیم. حالا دوست داریم که از کشورهای دیگه هم شروع کنیم بریم، از کشورهای حاشیه هم شروع کنیم بریم، اونا رو هم نشون بدیم و دیگه خب مخاطب زیاد داریم. دوست داریم که حالا خیلی از ایرانی‌ها که داخل ایران دارن نگاه میکنن و خیلی ما رو دوست دارن و ما هم خیلی اونها رو دوست داریم، با ما همراه بشن. اگر حالا کشور حالا اول حاشیه ایران بریم و حالا جاهای دورتر بخوان ببینن و ما هم سعی میکنیم که باز ویدیوهای خیلی خوبی رو بذاریم. یه مطلب دیگه هم بگم که خیلی از مخاطبای خارجیمون که این ویدیو رو
که کلا ویدیوها رو نگاه میکنن همیشه از ما درخواست داشتن، حالا من دارم اینجا جوابشون رو میدم، اینکه یه جایی معرفی کنیم، اینکه چجوری میتونیم ویزای ایران بگیریم، بیایم از کشور قشنگ ایران دیدن کنیم، با فرهنگ مردم آشنا بشیم. ما سعی داریم که حالا با یک سری از آژانس‌هایی که خیلی معتبر هستن و تو این زمینه فعالیت میکنن بتونیم صحبت کنیم و بتونیم حالا یکی از آژانس‌ها رو معرفی کنیم که کسایی که دوست دارن بیان ایران بتونن از این طریق کارا رو انجام بدن و حالا به قولی سوالی که پرسیدن، درخواستی که داشتن بی جواب نمونه. خیلی ممنون. الان دارم تقریبا فکر کنم 4 دقیقه است که دارم 5 دقیقه است که دارم صحبت میکنم. همین دیگه، من همه چی رو فکر کنم گفتم. کسایی هم که میخوان یوتیوب رو شروع کنن و توی یوتیوب ویدیو بذارن، حالا سبک ما اینا، من همیشه کسایی که سوال داشتن سعی کردم خیلی خوب اون چیزی که میدونم رو بهشون بگم و کمکشون کنم. ولی بازم میگم حالا برای کسی که میخواد یوتیوب رو شروع کنه، یوتیوب استمرار میخواد تو کار، فعالیت مداوم میخواد تو کار. اینکه حالا خارج از اون سبکی که داری کار میکنی، خارج از ایده هایی که داری، باید مثل یک کار تمام وقت روش ایده فکر بذاری، روش کار بکنی و سعی کنی که حرفه‌ای کار بکنی و اینکه به این فکر کنی که داری خودت اون ویدیو رو میبینی و اگر خودت اون ویدیو رو ببینی و دوست داشته باشی، اینو بدون که مردم مخاطباتم اینا رو دوست دارن. حالا گفتم که اینو فقط بهتون بگم، هر کسی هم که حالا سوالی چیزی داشتهش تو قسمت کامنت ها بگه، من حتما برسم جواب میدم. بازم ببخشید اگه کامنتی دادید که من جواب ندادم، به خدا نمیرسیم و منم ادمین ندارم و خودمون دوست داریم که به این حالا سوالا اینا جواب بدیم که هم بازخورد مردم رو ببینیم، بازخورد شما رو ببینیم، همین که خودمون جواب بدیم. لازم نیستش که ادمین بگیریم، برای همین خب نمیرسیم. ولی حتما کامنت ها رو میخونیم و پیشنهادی که دارید یا هر چیزی گفتید رو میبینیم. اگه بهش جواب ندادیم یه وقتی فکر نکنید که ما نخوندیم. گفتم که اینم بهتون بگم و دیگه اینکه باز دمتون گرم که همیشه هم ما حمایت کردید. امیدواریم که حمایت‌های شما رو همیشه داشته باشیم. این ویدیو رو دوباره نشون بدم بهتون، ببینید خیلی قشنگه واقعا. حتما نظر خودتون رو، پیشنهاد خودتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. خیلی برامون پیشنهاداتی که میدید مهمه و بازم میگم خیلی ممنونیم از اینکه همیشه ما رو حمایت کردید، همیشه پشتیبان ما بودید، به قولی همیشه نظرات خوب به ما دادید، انرژی به ما دادید و دم اونایی که از روز اول ما هنوز مثلا 10 تا سابسکرایب داشتیم ما رو دنبال کردنم دمشون گرم، تا کسایی که همین تازگی به جمع ما پیوستن خیلی ممنونیم ازتون و امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید و بهترین ها رو داشته باشید. امیدواریم که زندگیتون پر از شادی و ثروت و برکت باشه و ما هم بتونیم حالا جاهای مختلف ایران رو نشون بدیم و اینکه بریم به سفرهای مختلف از کشورهای حاشیه هم شروع کنیم و بتونیم هم مخاطبامون رو گسترده تر بکنیم، همین که بتونیم با تولید ویدیوهای با کیفیت تر نظر شما رو هم همیشه داشته باشیم و شما از ما همیشه راضی باشید. مثل همیشه، مثل آخر همه ویدیوها، خیلی ممنون که این ویدیو رو نگاه کردید. خیلی صحبت کردم ولی خب از این نوع ویدیوها من خیلی کم داشتم که اینجوری بیام صحبت کنم، ولی دم همتون گرم که این ویدیو رو دیدید. باز ممنونیم که از ما و ویدیوها حمایت میکنید. امیدواریم که هر جای دنیا هم که هستید شاد و سلامت باشید، جیبتون پر پول باشه، مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.